حالا میریم سراغ یوتیوبر بعدی که اونم خدا رو شکر سیاه‌پوسته. Multi-millionaires with a legacy name. These people are good for life and their children's children. Even if they were kicked out of royalty, they good. This joke right here inherited. این میگه که اینا اینقدر پول دارن که اینقدر توی خانواده نمیدونم پولدار و خوشحال و نمیدونم همه چی براشون حاضر زندگی کردن، بعد الان میان برای من ادا میان که ما تحت ظلم قرار گرفتیم و از ما باید محافظت بشه و اینا. میگه خفه شید. میگه که اینا فیک هستن، این فیک نیوزه، باور نکنین، احمق نباشید. Now I wasn't there. I didn't hear a conversation that was had about what color would the baby be. I kind of doubt that happened, right? He don't want to disclose at all who was talking about it. I will never disclose that conversation, probably because it didn't happen. And you know nobody tripping that much because this girl is whiter than white people. And I'm not saying attitude, action. I'm talking about color. She do not have any black features. Now if she had a nose like this, you see this nose, this bell pepper? If she had a bell pepper, then I say, okay, yeah, they maybe they concerned. The baby could look like it's black. خب یکی از بزرگترین مشکلاتی که اکثر سیاه‌پوستا با مگان دارن اینه که آقا تو اصلا سیاه نیستی، تو هیچ مشخصه سیاه‌پوستی نداره، نه لبات، نه دماغت، نه رنگ پوستت. بعد همین مرده میگه که آقا زن من سفید پوسته و میره تن میکنه خودشو و من میدونم که تو هم الان رفتی خودتو برنزه کردی، من الان رنگ پوست تو رو میشناسم، مگان جون انقدر بر ما دروغ نگو. میگه این که این اتفاق افتاده و کسی راجع به رنگ پوست بچه سوال کرده رو من مطمئنم، من اونجا نبودم ولی مطمئنم که این اتفاق نیفتاده و همین که تو حاضر نیستی اسم ببری و بگی که کی این حرفو زده به خاطر اینه که اصلا کسی همچین حرفی نزده و تو همینجوری داری یه مزخرفی رو تحویل ما میدی. وگرنه که اگه نگاه بعدم نشست عکسای آرچی رو در آورد، عکسای مگان رو در آورد، عکسای هری رو در آورد و نشست آنالیز کرد برای ما که اصلا چجوری ممکنه که کسی شک بکنه که این بچه ممکنه یه جایش به سیاه‌پوستا بره. You concerned, somebody was concerned that this lady and this dude is going to have a baby that's a certain color. This kid is whiter than his daddy and his mama. Like I said, this is a good view of that nose from the side. This ain't no black nose. She ain't got no historically black features. Why would anybody think the baby going to come out dark skinned, not of the prototypical inherited baby? That baby is white as I don't know what. And I got mixed babies. And my babies are darker than that. I want y'all to understand another thing. خب اینجا پس داشت تحلیل میکرد که این مگان دوباره داره مزخرف میگه که اصلا همچی چیزی امکان پذیر نیست که با این قیافه خود زنیکه و اون شوهر انترش که ممکنه بچه چی شده باشه سیاه‌پوست بشه. حالا الان میپردازه به اون تیکه‌ای که مگان میگه که من اصلا هری رو نمیشناختم، اصلا نمیدونستم این کی هست و اینا. میگه که اگه شما گولد دیگر نیستین و دنبال این نیستین که فقط با یه نفری که موقعیت و پول فراوون داره ازدواج بکنین، میشه لطفا برای من توضیح بدی که چجوری میشه عاشق یه نفری بشین که اصلا نمیدونین که این کیه. یعنی اصلا نه خانواده‌شو میشناسین، نه خودشو میشناسین، نه هیچ تاریخچه‌ای ازش دارین، نه اصلا نمیدونین که این کیه، پدرش کیه، فرهنگش چجوریه، رفتاراش چجوریه، بعد یهو عاشق این یارو شدی. I want y'all to understand another thing that she mentioned that I thought was absolutely bizarre to me. Somebody explained to me outside, and this is my opinion, I'm not saying that this is her. Somebody explained to me outside of gold digging. Do you marry a person of royalty and you ain't never Google search or you don't know nothing? نفرات بعدی که بهش میپردازیم خانم کندس اوون هست که یکی از سیاه‌پوستای بسیار معروف هست و همه جا مصاحبه داره و به طور مرتب راجع به همه چی داره صحبت میکنه، راجع به مشکلات اجتماعی و فرهنگ و این مسائل حرف میزنه. ایشون شوهرش انگلیسی هست و اینجا داره مصاحبه میکنه در رابطه با این زنی که You've been on top of it. So I have two questions, and the first one is a serious question because I really am hoping you can shed some light on this.
why does anyone care about these? اون یارو ازش میپرسه که چرا اصلا کسی بهشون اهمیت میده، براشون مهمه که این گود دارن چی زر میزنن. این میگه که من خودم رویال اصلا برام اهمیتی نداره، نه خانواده سلطنتی که من آمریکاییم. But I fell in love and married an Englishman, right? And so now I don't care at all for the Harry and Meghan thing, except for the political undertones of somebody saying I'm not liked, therefore it's. ایشون میگه که برای من اصلا اهمیت نداره مگان چه گویه، هری چه گویه. تنها چیزی که برای من اهمیت داره اینه که آدمایی که دارن سوء استفاده میکنن از این بحث نژاد پرستی که اینقدر بحث مهمی هست و اینا صرفا به خاطر اینکه 25% خونش ممکنه که به سیاه‌پوستا بره اومده داره ازش از این موضوع سوء استفاده میکنه، اینه که من جلوش وای میستم. این حق نداره که از رنجی که سیاه‌پوستا کشیدن در تمام دوران تاریخی بخواد اینجوری سوء استفاده بکنه برای اینکه بتونه پول بیشتری در بیاره. این هیچ وقت مشکلات سیاه‌پوستا رو نداشته و اصلا نمیفهمه که راجع به چی داره حرف میزنه، فقط داره با سوء استفاده از این بحث داره موقعیت ماها رو خراب میکنه. یادتونه مگان اون همه پول از چارلز بدبخت گرفت، 10 میلیون دلار پول گرفت از چارلز که ببره که اسم خودشو محبوب کنه، سر زبانها بیفته. پدرشوهر بدبختش پول داد که این عروس سلیته بره خودشو معروف بکنه و بگه همه بگم وای مگان چقدر خوبه، چقدر عزیز دله. رفت ریخت توی چاه خلا، یعنی رفت اون پول چارلز بدبخت که این همه زحمت کشید، سالیان سال خون دل خورد و زمین بیل زد و رفت آورد ریخت توی مستراح. چرا؟ الان نفر بعدی که ما میبینیم که بن شاپیرو هست که از معروفترین یوتیوبرای دنیاست و این ویدیوهایی هم که داریم میبینیم بالای 1 میلیون خورده ویو خورده. So I also wanted to ask you about the most victimized person in American and British society these days. That, of course, would be Meghan Markle, who is the most victimized princess in the history. I mean, thoughts and prayers to Meghan Markle, most victimized person in the history of humanity. بیشترین گناه داره این بچه پرنسسی که خیلی گناه داره. راجع به اون سوال بکنم که این همه اذیت شده این بچه تو قصر. میگه میدونم که مطابق قوانین جدید کسی حق نداره راجع به مگان صحبت بکنه. میخوام راجع به اون از تو سوال بکنم. We have to agree with Meghan Markle's self-perception of victimhood and also her protestations that she didn't marry into the royal family for any career purpose. She actually gave up her career, it turns out, to become a princess and then have a line of business at Netflix and then also run for president. I mean, it's an amazing, I would say, not even a horizontal career move. She had to take a downgrade from her job as a second-rate actress on Suits to do all of this. So میگه مگان از اون حرفی که خود مگان میزنه اینه که از اون شغل خیلی مهمی که داشته که بازیگر درجه 2 بوده توی هالیوود مجبور شد دست بکشه و بیاد با یه پرنس ازدواج بکنه بره کاخ که خب خیلی سخت بود این کار رو آدم بخواد انجام بده و بعد به خاطر اینکه رفت وارد کاخ شد تونست با نتفلیکس قرارداد ببنده، با اسپاتیفای قرارداد ببنده که خب اینا یعنی بعد الان میخواد رئیس جمهور بشه. اینا یعنی داونگرید شدن، یعنی که این پوزیشن به اون بالایی که داشت که توی سوتس بازی میکرد و اینو هیچکی نمیشناخت الان میخواد رئیس جمهور آمریکا بشه. واقعا این فداکاری کرد و همه اینا به خاطر عشق به هری بود که این کار رو انجام داد. که بعد اون خانم میخنده میگه که بازیگر درجه 2 کجا بود؟ این درجه 4 بود. این اصلا کسی اینو نمیشناخت. چرا اینو الکی داری معروف میکنی تو؟ She's a little dishonest. She's only D-list. I feel like everyone's now promoting her to the B-list. We had no idea who she was prior to Harry. Not a single American. She was off in Canada somewhere doing some show that nobody's heard of. But I'm glad that we upgraded her to second-rate actress. And you are right. I'm glad that you're not questioning her narrative. As you know, even the Bible tells us women never lie, right? In that chapter of Genesis, women have never done anything wrong. And so she's obviously telling the truth about everything that's happened for her. Look, she's an opportunist, and the thing about her is she was a D-list actress, and now she is, again, being a D-list actress. No one's buying it. Actually, there was a poll that showed that her likability went down, which was pretty hard because it was floating at somewhere like 23%, and now people like her even less
because she's just not good at selling victims, but she's not a good victim. You know, there's people that you go, oh, okay, they're lying, but I'm inclined to believe them. There's nothing about her story that makes any sense, especially when you say you had no idea who Prince Harry was, right? کندس میگه که خب اینو کاملا مشخصه که این یه آدم فرصت طلبه که همیشه داره دروغ میگه و ما حرفاشو من که نمیتونم اصلا باور بکنم حرفاشو. الان راجع به نجات پرستی انگلیس صحبت میکنم. میگه که انگلیس مثل امریکا نیست و اصلا جامعه انگلیس اینجوری نیست که بخواد اصلا نجات پرستی توش داشته باشه. اینا هیچ وقت برده نداشتن و اولین کشوری بوده که مرده‌داری در کل کشورهایی که تحت سلطه‌اش بودن رو از بین برده. have this card in life where if we go through anything bad, if somebody doesn't like us, it can never be just because life sucks or because people don't like us. It's always because I'm black, I'm a woman. So if you don't like me, it's your fault and you have a problem and you need to change it. این تیکش هم خیلی جالبه. میگه که بعضیا که مثل مگان و امبر هرد و یه سری آدمای دیگه دارن از این موضوعی که به زنا ظلم میشه، به سیاه‌پوستا ظلم میشه، دارن سوء استفاده میکنن و اون شخصیت گوهی که دارن رو دارن فقط ربط میدن به رنگشون و به جنسیتشون که بخوان ازش سوء استفاده بکنن و این خیلی مشکل عظیمی هست که ما نباید گوله همچی چیزا رو بخوریم. اگه تو یه آدم گوهی هستی به عنوان یک انسان، تو گوهی، رنگ این که مثلا گوی چه رنگی هستی واقعا برای کسی اهمیتی نداره و ما نباید حرفاشو خریدار باشیم. خیلی ادبی صحبت کردم. بابا نفر بعدی که من براتون ضبط کردم یه دختره هست که هندیه و اون نظر خودش رو در رابطه با این مصاحبه مگان و بحث نجات پرستی مطرح میکنه. We can talk about anything else. Let's talk about the most serious thing that came out during the interview, and that is the racism that Meghan and Harry experienced regarding baby Archie's color. Now, I should share that I am Indian, born and raised in Mumbai. Discussion of skin color is something that's very prevalent in our culture, something the newer generations are trying to change. I have a complex relationship with the monarchy, considering the realities of British rule over India for many centuries. My experience of racism has been real, but none of that matters because, of course, that does not compare to a black person's experience of racism. And we have to all work together to call it out and to end racism. If Meghan and Harry did experience racism, then it should absolutely be investigated. ایشون میگه که من خودم اولا که به خاطر اینکه هندی هستم از خاندان سلطنتی اصلا خوشم نمیاد و اینکه سالهای سال ما رو استعمار کردن و اینا، من یه دشمنی خاصی دارم نسبت به خاندان سلطنتی. منتها حرفی که مگان داره میزنه این که من نجات پرست بودن و یه بلای سر من آوردن و اینا، من با این حرفش مشکل دارم. این که نمیاد بگه که دقیقاً کی چه حرفی زده، این الان نشون میده که داره دروغ میگه و داره از موقعیتش سوء استفاده میکنه، به خاطر اینکه اگه برای مگان اهمیت داشت که موضوع نجات پرستی باش برخورد بشه، باید اسم اون طرفو میداد و میگفتش که اون نفر فلانی یه همچین جمله‌ای رو مطرح کرده که این نجات پرستانه بوده و با این موضوع باید برخورد کامل بشه که همه دنیا بفهمن که حتی اگه تو جزء خاندان سلطنتی هم باشی، حق نداری که یه همچین دیدگاه مزخرفی داشته باشی. I'm sorry, but this just feels incredibly manipulative to have everyone cast doubts on a family without a single piece of proof or detail. Does it solve anything? Does it help us reduce instances of racism? میگه که به نظر من این حرفی که مزخرفی که زدی اصلا چیزی رو حل نمیکنه و تو اومدی فقط از موضوع داری سوء استفاده میکنی. از لازم منی که با اونا مشکل دارم اینه که حرف تو کاملا دروغ بوده و اینجا کاملا مشخصه که داری از اتفاقات به نفع خودت سوء برداشت میکنی. نفر بعدی که نگاه میکنیم یه پسر هست که مکزیکیه. این پسره میگه من از خاندان سلطنتی نمیشناختم، مثلا نمیدونستم که اینا چه خرایی هستن که حالا الان مثلا اون بچه کتشون اومده اینجا تو آمریکا داره زندگی میکنه، این داره بر ما زرزر میکنه، ولی به خاطر اینکه این اومد بحث خیلی سر زبون ها افتاد و اینا، من رفتم مصاحبه اپرا رو نگاه کردم که ببینم الان جریان چیه. بعد میگه که اپرا، من مثلا یادمه که ما بزرگم اپرا تماشا میکرد، منم مثلا همراهش اون موقعی که بچه بودم نگاه میکردم. اپرا رو هم خیلی برام اهمیتی نداره که حالا چه حرف مفتی میخواد بزنه. Be born
they weren't going to give him the title Prince, and they weren't going to provide him any kind of security. And I don't think I've ever watched somebody say something and immediately just watch them and watch the words come out of their mouth, and as soon as it came out of their mouth, go, "You're a fucking liar." But that's probably the only time I've ever really just kind of, that's just the first thing that popped in my head. "You're a fucking liar." Because that doesn't sound correct at all. میگه که این اولین باری بود که من به محض اینکه صدای یارو رو شنیدم که یه همچین مزخرفی گفتش که بچه منو میخواستم بهش سکیوریتی ندن، احساس کردم که تو آدم دروغگویی هستی، اینقدر مزخرف نگو، تو دروغگویی. That you're gonna have Prince Charles, he's gonna be king here soon. You're telling me that he's not gonna provide security for his grandson. That is the dumbest thing I've ever heard in my life. That is not going to happen. Not only that, but who's after Charles? It's William, I think. Is it William? Prince William. I mean, you guys can clear me up on the royals. I'm an American. I haven't had to give a fuck about the royals since 1776. So, but yeah, I guess Prince William. You really think Prince William is going to make sure his nephew doesn't get security? میگه که پرنس چارلز پس فردا شاه میشه. واقعا فکر میکنه که از نوه خودشون میخواد محافظت نکنه؟ یا حتی ویلیام که اصلا ویلیام هم نمیشناخت، اون اگه مثلا شاه بشه میخواد بگه که برادرزاده من اب نداره، نمیخواد بادیگارد داشته باشه؟ چرا بر من انقدر چیز شعر تعریف میکنی؟ نفر بعدی که ویدیوشو تماشا میکنیم هیسپانیکه، یعنی که مال آمریکای جنوبی هست که تو آمریکا داره زندگی میکنه و اونم احتمالاً با نژاد پرستی برخورد داشته. She uses the fact that they ask about the skin color of the child, what the skin color of the child will be, as them being racist. And I think it's very dangerous in this time to call people racist. I need you to say what they said. And I know Oprah asked who said that, and she didn't want to answer who said that. I get that. You don't have to say who said that, because although it is important, because I mean it could be a chambermaid. Was it a chambermaid? Was it one of the courtiers? Like, was it somebody high up, low down? Like, was it somebody that just was setting a table and you happened to say, just wonder what color the skin will be? Will it be dark? You know, I mean, I get it. But, like, you have to say exactly what they said. Did they say, it would be bad if the skin color was dark? Or, it would be... از نظر این خواهرمون میگه که از نظر من اشکالی نداره که اسم طرف رو نگه. حالا البته خیلی بهتره که بگه، ولی خب تا الان جایی که ما فهمیدیم اینه که از اعضای سلطنتی مهم نبوده. احتمالاً همینی بودی که مثلا حالا خونه رو داشته تمیز میکرده، نمیدونم داشته توالت رو میشسته، یا نمیدونم جاربرقی داشته میکشیده، یه حرفی زده گفته که حالا من نمیدونم که بچه اینام چه رنگی میشه. ولی خب حالا هر کی که بوده، اونم که بوده، به نظر من جمله‌ای که گفته خیلی مهمه، که مثلا این جمله رو اینجوری بوده که واو چقدر بد میشه اگه این بچه بخواد مثلا رنگش سفید نباشه، آبروی ما میره. یا اینکه گفته که من مثلا داره همونجا با خودش جارو میکشه، میگه که من اصلا تا حالا بچه دورگه ندیدم، کاش که ببینم که این بچه چه شکلی میشه که و این دوتا حرف کاملا با هم دیگه متفاوته. اون اولی نژاد پرستانه است، دومی اینه که کنجکاو طرف میخواد ببینه که بچه دورگه چه رنگیه، چه شکلیه. دوباره برمیگردیم به یوتیوبر بزرگ دنیا. At a certain point, Oprah actually asked Meghan if she left the royal family to brand build. And Meghan is like, no. Of course not. Here she was. There are even stories that you knew all along that this was going to happen. You went through the whole process, and it was all intentional to build your brand. Can you imagine? اینجا که اوپرا از مگان سوال میکنه که آره همه میگن که این از اول نقشه تو بود که این کار بخوای بکنین، این داره هر به یارو میخنده که نقشه تو بود که بری اونجا که مثلا از اینا سوء استفاده بکنی، که مثلا یه کار جدید پیدا بکنی یا کار بهتر پیدا بکنی. مگان میگه که can you imagine؟ میتونی تصور کنی همچین چیزیو؟ یه برنامه 1.5 ساعت من دیدم از 4 تا
متخصص بادی لنگویج که مشخص زبان بدن رو میتونن درک بکنن، اونا هم از اینایی بودن که قبلا مثلا تو FBI کار میکردن و CIA کار میکردن و اینا، که بخوان مثلا آدمای خطرناک رو بخوان گیر بندازن و اینا. اونا هم گفتن که آره ما اصلا نمی‌دونیم که مگان و هری کیان و اینا، ولی دیدیم که مصاحبه خیلی جنجالی شد، اومدیم حالا مصاحبه رو داریم چک میکنیم. بعد زبان بدن مگان و هری رو چک میکنن و مثلا حرف میزنن. جالبه که تنها جایی که میگن که مگان حقیقت رو داشته میگفته این تیکه بوده که میگه که من برای تمام فامیلای هری نامه نوشتم که به به من آمدم، دن دن من آمدم، که من اومدم اینجا که به شماها کنار شماها باشم و به دنیا خدمت کنم. میگن که این زبان بدن مگان اینجوریه که انگار واقعا این نامه ها رو نوشته. ولی خب بقیه مصاحبه رو همونجوری که از شبکه جهانی کبزنیوز مشاهده کردین همه میدونن که دروغ بوده و این 4 تا هم تک به تک لحظه به لحظه از این که گوش مگان اینجوری وایساده و لبش اینوری رفته بالا و اون یکی اومده پایین و دماغش اون باز میشه و بسته میشه و این ابروش فلان میشه و اون یکی نمیدونم بهمان میشه، از روی اینا اومدن لحظه به لحظه شو چیز کردن که قشنگ 1 ساعت و نیم مصاحبه رو اومدن بررسی کردن که چقدر این یارو داره همه چی دروغ میگه. کامنت بعدی بن شاپیرو در رابطه با اون بحث نژاد پرستی که من خیلی، یعنی نظر من از روز اولم مثل همین بن شاپیرو بوده که امکان نداره که یه نفری که عضو خانواده سلطنت، یعنی الان شما بری بالای کوههای جاده 3000 هم از یارو بپرسی که بگی که بچه تو چه رنگیه، میزنه تو دهنت میگه نژاد پرست نباش. بعد این تو خاندان سلطنتی که در حالت عادی سخن از دیوار میشنوی از اینا نمیشنوی، اینا میان یه همچون مزخرفی بگن گاون مگه مثل تو مگان بیشور. این برادرمون هم نظرش همینه. What kind of stupid, like, I'm just gonna say it, I don't believe that happened. I don't think that happened. منم باور نمیکنم. Honestly, God, I don't think it happened. The reason I don't think that happened is because no one says anything like that. That's a ridiculous question. How dark is your son's skin gonna be? And like, beyond like the racism of it, the actual stupidity, like the human stupidity of having to ask that question. Do you not know what biracial children look like? این قسمت هم در رابطه با اینکه هری چجوری به خانواده‌اش خیانت میکنه و اونا رو پرت میکنه زیر کامیون و با میره یه بار از روشون رد میشه، دندقب میگیره میاد دوباره از روشون رد میشه که فقط بخواد هرچی که مگان میگه رو انجام بدرم. میبینی که اینجا بهش میپردازه که این خیلی بحث مهمیه تو هالیوود. I'm going to take my entire family. I'm just going to drive up this bus over them, back up the bus over them, because my wife wants to be a famous actress and wasn't very good in Suits. Now she wants it, so I'm going to go right along. The real villain here is not even Meghan. And Meghan is whatever Meghan is. Harry is the one who's the villain. It's his family, right? So whatever I think of Meghan, I think twice as badly of Harry. Okay, so. خب دیدیم پس میگه که هری خیلی بدتر از مگانه و واقعیت هم اینه که هری خیلی احمقه. احمق که نه، عوضیه، خیلی عوضیه که بخوام خانواده‌شو که این همه بهش محبت کردن اینجوری برینه بهشون. خب برنامه رو با CNN چپول آغاز کردیم و با فاکس نیوز راستگرا میبندیمش. ببینیم نظر فاکس نیوز چیه. جالبش اینه که اینا اومدن یه برنامه بسازن که خودشونو محبوب بکنن، از همه جهت الان داره بهشون ریده میشه. Off the air last month, we were told it was because he had insulted the fake Duchess from Los Angeles. Fake. But on some level, it wasn't really about her or even about him. It was about all of us and our right to say what we think is true in a supposedly free country. It was about free speech. آره اینا خیلی ناراحتن این که چرا پیرس مورگان اخراج شده، به خاطر اینکه حرفای اون زنیکه رو باور نکرده. Now what I didn't know, and what was a fascinating thing to discover after I left, was that Meghan Markle, 9 میلیون نفر دارن تماشا میکنن. between the Monday and Tuesday, had made a personal complaint to the boss of ITV, Dame Carolyn McCall. I didn't know that. I was never told that. I don't know what pressure she was directly putting on, but she did, I know, personally contact her. I also know she had personally contacted, along with Prince Harry, Ofcom, which is a government regulatory body designed to regulate what we put out on news shows. یعنی مگان و هری نه تنها زنگ زدن به رئیس اینا رؤسای اون شبکه تلویزیونی که اینو اخراج بکنی، زنگ زدن به وزارت ارشاد انگلیس که این مرتیکه رو هر جوری هستش زیر آب بکنه، این حق نداره راجع ما حرف بد بزنه. در نهایت هم با این بخش میبندیم که خیلی جالبه که
مگان موقعی که چیزش کردن که محکومش کردن که این همش داشته دروغ میگفته و اینا، طرفدارای مگان میان که آقا این حقیقت مگان بوده، حالا شاید که واقعیت برخلاف این باشه، شاید که دروغ باشه، ولی اون چیزی که مگان احساس میکنه یعنی اون the truth of مگانه که ما باید بهش احترام بذاریم، که این بازی چیز مزخرف جدیده. الان پیرس مورگان میگه که آقا جان چجوریه که شما همتون موقعی که ترامپ مزخرف میگفت میگفتی آقا این دروغگوه و نمیدونم اینا آبروشو ببریم اینا، همین اوپرایی که این همه علیه ترامپ بود که چرا دروغ میگه، الان اومده میگه که پس this is your truth و his truth و my truth نداریم، که واقعیت یک واقعیته که برای همه همون واقعیت وجود داره. ممکنه حس من فرق بکنه ولی واقعیت رو این تغییر نمیده که. It was Meghan's way and Meghan's narrative and Meghan's truth. That phrase was actually used by Oprah Winfrey. This is your truth. What does that mean? When do we get to your truth? This is the kind of defense that was the kind of thing we would hear liberals attack Donald Trump for reinventing facts, for creating his own truth. But when Meghan Markle does it, the same liberals that attack Donald Trump cheer and applaud and say this is her truth and it must be believed. And if you don't believe it, you're a racist. Well, I'm sorry, I'm not a racist. I just don't believe her. خیلی مهمه که ما بتونیم از عقل خودمون استفاده بکنیم بدون توجه به اینکه اون آدمی که داره حرف میزنه کیه، چه شکلیه، رنگ پوستش چیه، چه لباسی میپوشه، چقدر پول داره، بتونیم تحلیل بکنیم و بفهمیم که حرفی که داره میزنه دروغه یا راسته. که خب الحمدلله یک عالمه مستند هم همیشه وجود داره، سند و مدرک وجود داره برای اینکه بشه چک بکنیم که ببینیم که کی راست میگه کی دروغ میگه، که ایشالله بتونیم از این اسناد استفاده بکنیم، از مغزمون استفاده بکنیم که انقدر کله ما رو گول نمالن اینا. خب پس این یه مختصری بود از نظرات مردم مختلف آمریکا و انگلیس. حالا مردم مختلف کانادا و استرالیا و آفریقای جنوبی و اینا هم هست نظراتشون که دیگه از حوصله این برنامه خارجه. تا جایی که تونستم براتون اینا رو جمع آوری کردم که ببینید که دوستان عزیز اینجوری نیست که فقط کبزنیوزیان عاقل باشن و بقیه آدما اسخل باشن. خیلی آدمای دیگه هم توی دنیا هستن که مثل ما فکر میکنن با شعورن، منتها اینه که گوگل و یوتیوب و اینا چون پول گرفتن متاسفانه مجبورن که اونا رو جلو چشم ما نیارن. زندگی به هر حال خرج داره، گوگل هم قراره که برای خودش امپراتوری بسازه و نیاز داره که از این پولای کثافت برای خودش جمع بکنه. خیلی ممنون از اینکه برنامه من تا آخر تماشا کردین. خیلی ممنون از اینکه من حمایت میکنین، به پتریان کبزنیوز میپیوندید. متشکر از اینکه تو اینستاگرام ما رو استوری میکنین و به دوستاتون معرفی میکنین. ماچ به کله قشنگتون تا برنامه آینده. خدا نگهدار.